این دیوارش هم این چز رفتی. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و همراه ابوالفضل میخوایم بریم حالا پیش ننه آفرین و اون کلبه‌ای که قراره واسش تعمیر کنیم و اول تمیزش کنیم و حالا وسایل مورد نیاز واسه تعمیرش رو هم پیدا کنیم. عمره نیستش فعلا هم مراسم کشی جنازه بی همین چه روزت صاف شد olmaz ha. Bu çi ne çi mesce tabiye. دوش پسیم بین قشنگ یمنی سقفش خراب نابوه سقفش نابوده باید یه شومینه یه چیزی درست کنیم سیش این دیوارش هم این چز رفتی بینی ها متعذی بود حالا آقاستش رو درست کنیم این سوراخ رو بگیریم یا یه شومینه یه چیزی هم رو درمانشی یا این قسمت درست کنیم یا این قسمت درست کنیم دوباره اینی که کرده انسان کارگیله با اینو بتراشیم دوباره کارگیلش کنیم نه نیخواه کاری با سیمان صفی سیمانش کنیم سیمان صفی جتش یه چیز دنی خیلی بهتری وانه جس خواهی چنش نکنیم کارگیلش نکنیم نه یه چیز شیچی اجدرا حواست بو خواهی سقفش هم چه نیست نه خاصه کلن اینو برداشته بود نگم چه؟ باید اینو کلن برداشته بود بالت چوبی بینیم بعد خاک بریزیم سرش به نظرم بزدفونیمش بعد دوباره یه سیمانی یه پلاستیک یه چی بکشیم روش به سقفش اصلا هیچ عیبی نشه نه اینو کلن برداشته بود چشمه دونو نصف آمرا اون چی به ماشین از داره؟ او بالا حسه این پایین هم حسه
قنات این رسه بالا هم سرچشمه نمی دوری بزنیم تا داشت قفل نمیدونم بریم بره داشت خورف زون بسته هم مرد چشم میدست الان اوش خیلی کمه اون سال از سخ و بارون نه زینب بارون زینب برف زینب قناته چشمه اصلی بالاه مریضه بچهشه تازه ایسه ایش چندی؟ 20 من؟ نه یا کمتر ایسه ایش چند ایسه ایش؟ نه چند ایسه ایش؟ 15 تومن 10 تومن 12 تومن کلبه چه میخوای یعنی درستش کنی همون رو ما تا نمیزنه مد همون رو ما در فریز یه جشنی اسم لرده بون بله ناخه جشن طب دوری بزنیم نرسید ای دویدو؟ یه ویروسیه جلیونه درجیری کنه جلیو سیرنه درجیری کنه بخش آی خدا یو با خودتونه؟ درخت جیردوان نرسیم خیلی وقته نرسیم اوی نه هیچی
گردو داره و سیب با این چه کوچیک به نظر میاد ولی خیلی درخت داخلشه، انواع درخت. بیا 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 بیا. ازدحام ضمنیت از این وقت تا راه بعدی کلا همینقدر شلوغ شده و
تعجیل در فرش یه صلوات بلند بفرست.
خب با این تصویر که شما کردین اجرای دوم میخواد باشه که فکر نکنم بشه یه جوری تصویر کن اجرای دوم رو بهتر بخونم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. راستش واقعا نمیدونم چطور این واقعیت رو به شما دوستان عزیز بگم. تصمیم داشتم که فعلا درباره این موضوع حرفی نزنم، ولی خب میخوام قبل از اینکه در سایر کانال های اشاعری بشنوید و با خبر بشید از خودم بشنوید، چون حالا بعضی از کانال های اشاعری دارن درباره من حرف میزنن، درباره سرگذشت من، و خواستم قبل از اینکه شما دوستان عزیز اون ویدیوها رو مشاهده کنید از زبان خودم بشنوید که آیا من ازدواج کردم یا نه. خب من دقیق نمیتونم کل ماجرا رو واسه شما دوستان عزیز بگم، ولی بله، من حدود 2 سال پیش ازدواج کردم که متاسفانه منجر به طلاق شد.
ولی در این حد بدونی که همین طلاق گرفتن باعث دور شدن خانواده از من شده. ولی نمیتونم دلیل طلاق و این جور چیزا رو واسه شما دوستان عزیز بگم. امیدوارم منو درک کنید و به هم این حق رو بدین که چیزی نگم، چون همونطور که میدونید من فقط یک طرف ماجرا هستم و طرف دیگه خانواده های دیگری هم هستن که شاید دوست نداشته باشن دربارشون حرفی زده بشه و مطمئنم که ناراحت میشن. همین دلیل طلاق گرفتن بود که کل خانواده، کل فامیل ها و بستگانم از من دور شدن و به قول معروف سایه منو با تیر میزنن. و ببخشید که حالا این واقعیت رو زودتر به شما دوستان عزیز نگفتم. امیدوارم که من رو ببخشید و واقعا معذرت میخوام و شرمنده. خب بعضی از دوستان سوالاتی پرسیدن که موظف هستم به اونا سوالات جواب بدم. مثلا شخصی نوشته آیا زنان در تصمیم گیری های کلان اشاعری نقش دارند؟ خب واقعا این یک سوال پیچیده‌ای هستش که نیاز به توضیح مفصل داره. خاطر همین حالا مطالبی آماده کردم واسه شما دوستان عزیز. در جوامع اشاعری تصمیمات کلان معمولا توسط بزرگان و ریش سفیدان قبیله که اغلب مرد هستند گرفته می شود. اما سوال اینجاست که آیا زنان اشاعری در این فرایند نقشی دارند یا خیر؟ در بسیاری از اشایر زنان بیشتر در امور خانوادگی، پرورش دام و صنایع دستی نقش دارند. برخی از زنان مسن، مادران و مادربزرگان نفوذ غیر مستقیمی در تصمیم گیری های خانوادگی دارند، اما معمولا در جلسات رسمی قبیله حضوری ندارند. به این طور که نظرات شخصی خودشون رو به پسر یا شوهر خودشون منتقل میکنن و اونها رو سعی میکنن اونها رو مجاب کنن، ولی این که به صورت رسمی در جلسه حضور داشته باشن خیلی نادر و کمیابه. زنان از طریق همسران یا پسرانشان ممکن است بر تصمیمات کلان تأثیر بگذارند، همون چیزی که من تازه گفتم. برخی زنان با تجربه می توانند در مسائل خانوادگی و میانجیگری های داخلی نظر بدهند، اما این به معنای نقش رسمی در مدیریت قبیله نیست. خب در موارد نادری هم برخی زنان توانستند به جایگاه های مهمی برسند، به خصوص اگر خانواده‌ای قدرت را در اختیار نداشته باشد یا زنی وارث یک موقعیت قبیله‌ای شود. مانند همون زن اشاعری بیبی مریم که تونست اون همه پیشرفت کنه و در زمینه‌های مختلفی مانند نویسندگی، نظامی و سیاسی پیشرفت چشمگیری داشته باشه. در برخی جوامع اشاعری خارج از ایران زنان به رهبری رسیده‌اند، اما در ایران این موارد بسیار محدود بوده است. تغییرات و چالش‌ها: با گسترش تحصیلات و رسانه‌ها برخی زنان اشاعری به دنبال مشارکت بیشتر در امور قبیله‌ای هستند.
قوانین و جنبش‌های حقوق زنان می‌توانند به تغییر این ساختار کمک کنند، اما همچنان مقاومت‌های فرهنگی و سنتی وجود دارد. اینو هم داخل پرانتز واسه شما دوستان عزیز بگم، متاسفانه ریش سفیدان و بزرگان قبیله عشایر، حدود 99% از اونها معتصب هستند و به صورت خیلی قدیمی فکر میکنن و حتی اگر بر این باور باشن که حرف خودشون و کار و تصمیم گیریشون غلطه، قبول نمیکنن از یک فرد زبانتر از خودشون حرف شنوی داشته باشن و حرف اونها رو قبول داشته باشن. مثال میزنم، حالا بعضی از فامیل های خودم ریش سفید بودن، بزرگتر قبیله بودن، ولی خب به حرف کسی غیر از خودشون گوش نمیدادن و اینم منجر میشد به درگیری های بیشتر عشایری و کارهای غلط که همچنان باز هم ادامه داره. و شاید تنها راه حل این کارهای غلط که به آخر برسن اینه که تعداد کسانی که الان ریش سفید هستن و موقعیت اجتماعی بسیار بالایی دارن که سایر افراد به حرف اونها گوش میدن، اینه که از این دنیا برن و جایگاه خودشون رو به افراد زبانتر که تحصیلات بیشتری دارن بدهند. حالا یه نتیجه گیری هم کنیم واسهتون. در حال حاضر زنان عشایری در مورد قبیله‌ای نقش رسمی و مستقیم ندارند و بیشتر تأثیر آنها غیر مستقیم است. با این حال تغییرات اجتماعی ممکن است در آینده جایگاه آنها را بهبود ببخشد. و این که چیزی هم که در مورد ویدیو قبلی باید بهتون بگم اینه که شما گفتین اول به زندگی خودت سر و سامان بده و به زندگی خودت فکر کن، بعد به دیگران کمک کن. من بهتون این قول رو میدم که از این به بعد سعی میکنم که ابتدا به خودم فکر کنم، به خودم اهمیت بدم، سپس به دیگران. بعضی از جاها به غلط ترجمه شده و از این بابت پوزش میخوام. به خاطر همین بیماری که داشتم نتونستم این چند روز خودم زیرنویس ویدیوها رو انجام بدم و شاید ویدیوی فردا رو هم، یعنی همین ویدیوی که شما داری میبینین، هم دوستم زیرنویس کنم و اگر اشتباهی رخ داده واقعا ازتون معذرت میخوام. مثلا من در ویدیوی قبلی کلمه برق و سیمکشی رو اصلا نگفتم، ولی به اشتباه ترجمه شده که خونه برق نداره، در حالی که واقعا من همچین حرفی رو نزدم. پس و این سوء تفاهم رو هم باید برطرف کنم که خونه‌ای که اون مادر بزرگ داخل زندگی میکنه به غیر از مادر بزرگ چندین نفر دیگه هم زندگی میکنن و اونها واقعا مجبور بودن که اون خونه رو کاملا با خاک یکسان کنند و از نوع یک خونه مدرن و امروزی بسازند. حتی تعدادی از افراد همون خانواده مجبور شدن یا مجبور هستن که به خانه زنشون، یعنی پدر خانومشون، برن تا این فرایند ساختن ساختمان تکمیل بشه و بعد از ساختن خانه به دوباره برگردن. و این هم برای اون مادر بزرگ چی بهش میگن،
و اینکه بعد از ساختن خونه که شاید حدود چند ماه طول بکشه، مادر بزرگ میتونه دوباره برگرده به خونه قبلی و همراه اون خانواده با هم زندگی کنند. ابوالفضل تصمیم داشت حالا اون کلبه رو بازسازی کنه. این پیشنهاد رو با مادر بزرگ داد که آیا مایلی که داخل همچین جایی زندگی کنی که واقعا تصمیم داره که اون خونه رو به نحو احسن درست کنه. و حتی امروز که با هم حرف زدیم گفت میخوام تخت خواب براش آماده کنم، سرویس آشپزخونه، حمام و اینجور چیزا براش بسازم. و از من فقط کمک خواست که یک کانال براش درست کنم و درست کردن کانال هم زحمت زیادی واسه من نداره. بعضی هم به من گفتن داری مثل سایر افراد نقش آفرینی میکنی و میخوای بینندگان رو فریب بدی. خب دوستان، من واقعا همین الان شم نمیتونم همین کانال رو مدیریت کنم و همونطور که هم میدونید بعضی از روزها داخل کانال ویدیوی آپلود نمیکنم به خاطر بیماری هایی که دارم. و اینجور نیست که من بخوام کانال دیگری رو مدیریت کنم و یک کانال دیگری داشته باشم که این از حد توان من خارجه و واقعا نمیتونم همچین کاری رو انجام بدم. حالا اگه ابوالفضل میخواد کانال بزنه، من این کانال در فکر کنم حدود نیم ساعت طول میکشه تا تنظیمات کانال رو واسش درست کنم. و بعد از سوالات شما دوستان عزیز رو هم بخونم. آیا در ایران همجنسگرا وجود دارد؟ و مسلماً وجود داره، ولی خب همجنسگرایی در ایران ممنوع هستش، ولی این به این معنی نیست که در ایران همجنسگرایی وجود نداشته باشه. میخواهم بدانم آیا کودکان فوق‌العاده با استعداد با ضریب و هوشی بالاتر وجود دارند و شما معلمان چه کاری میتوانید انجام دهید تا این کودک را به کلاس اضافه یا ارتقا دهید تا آینده خوبی داشته باشد؟ خب کسانی که در روستاهای دورافتاده حالا تحصیل میکنن و از نظر هوش و ضریب هوشی استعداد بسیار بالایی دارن، ما به خانوادهشون این پیشنهاد رو میدیم که بعد از اینکه کلاس ششم رو تموم کردن برای مدرسه نمونه که در اون دانش آموزان تیزهوش و باهوش تحصیل میکنن آزمون بدن و وقتی وارد همچین مدرسه میشن هم امکانات بیشتری دارن و هم معلمان بهتری و اینکه خوابگاه برای اونها در دسترس هست و دیگر نگرانی این رو ندارن چه مسافت طولانی باشه یا خطرناک. زنویس‌ها وحشتناک هستند و هیچ کس منظور شما را متوجه نمی شود. گفتی در خانه مادر بزرگ برق نیست اما تلویزیون روشن. من واقعا دوست عزیز کلمه برق رو اصلا به زبون نیاوردم و بابت این اشتباه دوباره ازتون معذرت خواهی میکنم. حتی در ادامه نوشتین چند تا کانال میخواهی و متوجه شدم دوست شما میخواهد یک کانال ایجاد کند و از مادر بزرگ به عنوان دلیل استفاده میکند. خب واقعا اینجوری نیست که شما فکر میکنید. ابوالفضل 2 تا مادر بزرگ داره که چیش خودم دیدم دستش شکسته بود و دیگری هم دیدم که یک پیرزن سال خورده تری بود.
و اینکه حالا شنوایش هم دچار مشکل شده. این دو تا مادر بزرگشون بودن و این خانم از بستگان بسیار دورشون هستن. آیا تحصیلات برایتان جران تمام شد؟ خب تحصیلات من واقعا هم در دوران تحصیلم تمامی اون سالها آموزش رایگان بود. حتی وقتی وارد دانشگاه فرهنگی آنچه مخصوص معلمان آینده هست، موقع درس خواندن و تحصیل کردن حقوق دریافت می‌کردیم. نه و اینکه تحصیلات برایم جران تمام نشد. مردم اشرای ایران چه دینی دارن؟ خب دینشون حدود 99% از مردم اشرای ایران دین اسلام دارن و مسلمان هستن. اسم کانالت شوگار به چه معنی است و چرا طلایی که برای خواهرت خریدی رنگش پریده است؟ با معنی اسم شوگار به معنای همانند شب مهتابی هستش در زبان لری و این چه دلیل رنگ پریدگی طلا هم به خاطر این که من اون طلاها رو دست دوم خریدم، چون با این کار اجرت و دستمزد به طلا فروش پرداخت نمیشه و وقتی میخوایم دوباره طلا رو بفروشیم اجرت و دستمزد از ما کم نمیکنه. غذایی که خوردی خیلی خوب به نظر میرسد، اما سیخ‌ها با چه چیزی درست میشوند؟ گوساله یا گاو؟ خب اکثر رستوران ها گوشتی که استفاده میکنن از گوشت گوسفند یا بز هستش و کمتر از گوشت گوساله یا گاو استفاده میکنن. امران بهتره در مورد خساراتی که طایفه حسینپور و دیگران در کانال های اشایری به طبیعت منطقه میزنن صحبت کنید. خب من در این باره هم صحبت کردم که متاسفانه یوتیوب اون ویدیو رو هم حذف کرد و در اون ویدیو در مورد آثار وحشتناکی که کانال های اشایری به طبیعت میزنن صحبت کردم و الانم واقعا میترسم در این مورد صحبت کنم و این ویدیو حذف بشه. اگر یک آینه به شما پیشنهاد کنم و از شما بخواهم که در آن چیزی به خود نگاه کنید چه میبینید؟ این دوست عزیزمون سوالاتی که میپرسه سوالات روانشناسی هستش، اکثر سوالاتی که میپرسه و وقتی به این سوال مواجه شدم به فکر رو رفتم و تا این الانم نمیدونم به این سوال چگونه جواب بدم، ولی اگر بخوام الان به این سوال جواب بدم میگم کسی که نسبت به 2 سال پیش 10 سال بزرگتر شده، کسی که نسبت به
سنش بیشتر غم دیده و تجربه کسب کرده و اینکه شخصی که با آینده امیدواره که یک زندگی خوب و بانشاطی داشته باشه. شاید کنار خودم هم وقتی دارم با آینه نگاه میکنم یک دختری بسیار زیبایی رو میبینم که منو بابا صدا میزنه. چه کسی از پدر و مادر شما مراقبت میکنند وقتی پیر میشوند؟ همه با هم هستن یا شما از همه بزرگتر هستید؟ خب در منطقه عشایر رسم بر اینه که پدر و مادر کنار پسر کوچیک خانواده زندگی کنه و اینکه من از 3 تا از خواهر و برادرم بزرگتر هستم و یک برادر و یک خواهر از خودم بزرگتر دارم و بزرگترین فرزند خانواده‌ام خواهرم هستش که الان باهاش در ارتباط هستم. اگر گوشت خوک نجس محسوب می شود چرا همه چیز را روی زمین میپذیری؟ زمین نجس نیست. خب نه، زمین در فرهنگ و دین ایران و اسلام زمین یکی از عناصر پاک خداوند هستش، ولی خب خوردن خاک در دین اسلام حرامه، چون انسان بر این باور هستن انسان از خاک آفریده شده و خوردن خاک یک نوع بی احترامی به خدا و خود انسان هستش. و این صدایی هم که میشنوید صدای یکی از رفیقانمه که تازه اومده پیشم. متاسفانه یه مشکلی واسهش پیش اومده، یعنی با خانواده قهر کرده. قهر به این صورت نیست که مثل من باشه و فردا میره خونه خودشون رو آشتی میکنن. قهر یک شب یک روزه هستش. خب در مورد ماشین ابوالفضل نوشتیم که چرا وقتی ماشین دارن فقط ماشین تو رو به مدرسه میبریم. خب من به این سوالم قبلا جواب دادم. ماشین ابوالفضل متاسفانه خراب هستش و هنگام رانندگی یا خاموش میشه و با یک مکافات روشن میشه. حتی روزی که ما مسابقه داشتیم و به منطقه سردشت رفتیم با ماشین ابوالفضل رفتم، بین راه ماشین خراب شد و مجبور شدیم به یکی از همکاران زنگ بزنیم تا ما رو به مدرسه ببره و واقعا میترسم توی اون جاده با پیچ‌های خطرناکی که داره ماشین خاموش بشه و ما توی دره بیفتیم. به خاطر همین همچین ریسک رو انجام ندادم
اکثرا با ماشین خودم به مدرسه می رفتیم. بعضی از کامنت هایی که شما رو چی میخونم متوجه میشم که زیرنویس واقعا وحشتناک شده و چیزهایی رو که من میگم رو یا برعکس میکنه یا کلا یک چیز دیگه ای رو واسه شما دوستان عزیز می نویسه. از این بابت از همه شما معذرت میخوام و از این که واقعیت زندگی خودم رو هم به شما دوستان عزیز تا قبل از این به شما عزیزان نگفتم معذرت میخوام و امیدوارم که منو درک کنید که چرا همچین چیزی رو به شما دوستان عزیز نگفتم، چون همونطور که میدونید من یک طرف ماجرا هستم و طرف ماجرا کسانی دیگه هستن و واقعا دوست ندارم من چیزی در این باره بگم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.